این ویدیو برای کیا مناسبه؟ برای کسایی که آهنگسازی میکنن، کسایی که ریمیکس میسازن، کسایی که با هوش مصنوعی موزیک کار میکنن، کسایی که تمرین خوانندگی یا نوازندگی دارن و هر کسی که با موزیک و وکال موزیک سر و کار داره این ویدیو مال شماست. سلام، من محمدم و اینجا قراره با همدیگه کلی چیز جدید یاد بگیریم. بلولیم تو ویدیو. خب اولین کاری که نیاز انجام بدیم اینه که دانلودش کنیم. واو، چقدر پیچیده. التیمیت وکال ریموور رو که توی گوگل سرچ کنید سایت خودش بالا میاد. سایت خودش رو باز میکنین. اسم سایت رو میارم بازم رو صفحه، توی دیسکریپشن هم مینویسمش. اینجا گزینه دانلود یو وی آر داره. یکم که بیان پایینتر اینجا مین دانلود لینک برای ویندوز میاد که البته برای مک و نسخه‌های دیگه هم هست. فقط پیشنهادی که خودش داده اینه که ویندوز 10 به بالا باشین. ویندوز 7 گفته تضمینی ندارم درست انجام بده. روی دانلود که بزنید فایل 1.5 گیگی براتون میره روی دانلود و همینطور که میبینید نسخه‌ای که من الان نصب کردم ورژن 5.6.0 که حالا زمانی که شما دارین دانلود میکنین ممکنه ورژنش متفاوت باشه. من اینو استاپش میکنم، حذفش میکنم، نیازی ندارم. قبلا نصبش کردم. نصبش هم خیلی ساده است. 4 تا نکس فینیش تموم. دیگه اینو بذارید تو ویدیو نذارم خواهشاً. اوکی. خود نرم افزار توضیحات زیادی داره، میریم روی خود نرم افزار. خب بذار قبل اینکه بریم سراغ جزئیات نرم افزار یه توضیح کلی بدم بهت که این نرم افزار چه کارهایی از دستش برمیاد. تموم شد. شما با این نرم افزار میتونی وکال موزیک رو، یعنی صدای خواننده رو از موزیک به راحتی جدا کنی و با بالاترین کیفیت ممکن. از اون طرف میتونی موزیک رو هم از صدای خواننده جدا کنی، یعنی برعکس این قضیه. موزیک رو هم میتونی با کیفیت از صدای خواننده جدا کنی و خودت مثلا روش بخونی، مثلا یا صدای هوش مصنوعی روش بذاری، یا مثلا صدای خواننده رو برداری با صدای خواننده بری هوش مصنوعی رو پردازش بدی، از اون طرف با یه صدای دیگه بیای صدای پردازش داده شده رو تبدیل کنی، که حالا بحث این ویدیو اصلا اینا نیست. کار دیگه ای که میتونه انجام بده این نرم افزار اینه که میتونه بخش‌های موزیکتون رو هم جدا کنه. مثلا بیس موزیکتون رو میتونه جدا کنه، گیتار موزیکتون رو میتونه جدا کنه و صداهای غیره رو هم میتونه جدا کنه. و یه قابلیت دیگه هم داره، اینه که میتونه نویزهای صداها رو هم حذف کنه. یعنی ممکنه شما یه صدای رکوردی دارید که میخواید نویزاشو حذف کنید، با این نرم افزار میتونید نویزهای صداتون هم حذف کنید. یه نکته خوب دیگه هم که داره اینه که محدود به یه سخت افزار خاص نیست. یعنی شما یه گرافیک خفن نمیخواید، درسته که هوش مصنوعی ولی نیاز به گرافیک نداره حتما برای پردازش. البته سی پی یو پنتیوم و سلرون و اینا رو دیگه انصافا قبول کنید که اونا نتونن کار درستی انجام بدن، ولی اگر گرافیک خیلی بالایی ندارید میتونید بدون جی پی یو پردازش رو انجام بدید. اینجا هم حتی براش یه دونه تیکه گزینه داره که میتونید با جی پی یو کار کنید یا با جی پی یو کار نکنید. شما وقتی نرم افزار رو دانلود میکنید حدوداً 1.5 گیگ حجم نرم افزاره. دلیلش هم اینه که یک مدل هوش مصنوعی هم همراه باهاش شما دارید دانلود میکنید. یعنی مدل پیش‌فرض نرم افزار هم دانلود کردید که حالا نیاز به دانلود مدل های دیگه فعلا نداشته باشید، ولی میتونید مدل های دیگه رو هم دانلود کنید که در ادامه بهتون توضیح میدم چه جوریه داستانش. ببین راستش این نرم افزار یه خورده ممکنه پیچیده به نظر بیاد. اوکی، یه خورده حوصله به خرج بده و بذار من توضیحاتم کامل بشه، بعد در نهایت همه اینا رو کنار هم بذاری میفهمی که واقعا نرم افزار خفنیه. اکثر ویدیوهایی که دیدم راجبش صحبت کردن هیچ کدوم از این گزینه‌ها رو توضیح ندادن، حتی مدل‌های هوش مصنوعی هم توضیح ندادن که چی به چیه و فقط گفتن اینجا رو این بذارین، اینجا رو این بذارین، خروجی بگیرین، تمام. من کلا تو این چنل هدفم نیست اینجوری صحبت کنم، همه چیز رو سعی می‌کنم با جزئیات توضیح بدم و اگه چیزی رو اشتباه میگم یا شما یه چیز جدیدی دارید که اضافه کنید کامنت کنید که پینش کنم. خب دو تا گزینه خیلی واضح داره. اول نرم افزار که سلکت اینپوت داره و سلکت اوتپوت، که موزیکی که میخواید روش پردازش انجام بدید رو از سلکت اینپوت انتخاب میکنید و سلکت اوتپوت هم میگه خروجی این کاری که من قرار انجام بدم و کجا بریزم. بخش بعدی که تو این نرم افزار داریم اینه که میتونیم براش مشخص کنیم که فرمت خروجی ما چی باشه، ویو باشه، FLAC باشه یا MP3 باشه. اینم که تا اینجا واضح بود. اوکی. گزینه‌های بعدی که از اینجا به بعد داریم نسبت به اون متدی که میخوایم انتخاب کنیم، پروسس متد و مدل هوش مصنوعی که داریم تغییر میکنه. گزینه‌ها ثابت نیست. بابت همین من اول از همه دو تا گزینه رو اینجا بهتون توضیح میدم. این گزینه‌های سمت راست که الان دارم با موس نشون میدم، اینها بر اساس انتخاب پروسس متد و مدل شما تغییر میکنه، ولی این دوتا همیشه ثابته. یه دونه پروسس متدی که دارین و یه دونه وی آر مدلی که دارین. از پروسس متد ها شروع میکنم که بدونیم مثلا پروسس متد ها چی هستن. تو این ورژنی که من دارم فعلا 5 مدل پروسس متد داریم که من یه دور هر 5 تا اینا رو توضیح میدم که اصلا چه کارهایی میشه باهاش
انجام داد. بعد در نهایت دونه دونه‌شو انتخاب می‌کنیم و میریم سراغ جزئیاتش که جزئیاتش چی است. گزینه اول VR Architecture، یه ذره تلفظش هم سخته، نمیدونم درست گفتم یا نه، ولی کاری که این پروسس متد قراره براتون انجام بده اینه که وکال رو خیلی با کیفیت تر میتونه حذف کنه از توی صوت. یعنی اینکه تمرکزش روی وکال هست بیشتر تا بقیه قابلیت‌های دیگه. اگر شما براتون مهمه که وکال بهتری خروجی بگیرید، میتونید از این پروسس متد استفاده کنید. پروسس متد بعدی که داریم اسمش MDX-Net هست. این متد هم برای حذف وکال استفاده میشه، ولی روش متفاوت‌تری داره که این هم ممکنه برای شرایطی که وکال خیلی جزئیات زیادی داره خیلی به درد بخوره و میتونه بعضی جاها تو بعضی از موزیکا واقعا دقت بیشتری به نسبت پروسس متد قبلی داشته باشه. MDX-Net ممکنه یه مقدار بهتر باشه از لحاظ حذف وکال توی موزیک. پروسس متد بعدی که داریم اسمش دماکسه. این پروسس متد تفاوتی که داره اینه که میتونه جزئیات موزیک رو جدا کنه. یعنی بیس رو میتونه جدا خروجی بگیره براتون، صداهای درامز رو میتونه جدا خروجی بگیره براتون و برای وکال هم مناسبه. اما وکال دوتای قبلی بهتره. یعنی تخصصی اگر فقط میخواین وکال از موزیک جدا بشه، از دوتا متد قبلی استفاده کنین بهتره. این متد بیشتر برای جزئیات موزیک، یعنی درامش رو بخواید جدا کنین، بیسش رو جدا کنین و بقیه صداهاشو با هم دیگه جدا کنین، تفکیک بشه از هم دیگه، این بهتره. پروسس متد بعدی که داریم اسمش آنسامبل مود که این گزینه ترکیبی از همه موارد قبلی میشه. یعنی تو این قسمت میتونید بیاید با مدل‌های مختلفی کار کنید برای خروجی از همه اینا، ولی یه خورده تخصصی تر کار میکنه و میتونید مقادیر دقت برای جداسازی وکال و درام و بقیه موارد رو خودتون دستی براش مشخص کنید. حالا اینم جزئیاتشو بهتون توضیح میدم. و پروسس متد آخری هم که اینجا داریم آدیو تولز که یه سری ابزارهای خاص بهتون میده برای یه سری ادیت‌های کوچولو روی صدا که اینم بهتون توضیح میدم داستانش از چه قراره. جزئیات زیادی تو خودش وجود داره. برمیگردیم به متد آرکیتکچر ببینیم جزئیات اون قسمت قراره چه جوری باشه. علاوه بر پروسس متدها یه وی آر مدل ها رو هم داریم که توی هر پروسس متد که ما بریم بهمون میگه مدلی که میخوای باش کار کنی چیه. بای دیفالت شما همراه با نرم افزار یه مدل 1.5 گیگی دانلود کردید. یعنی این لیست رو براتون باز کنید. حالا برای من 3 تا گزینه است، احتمالاً برای شما یه دونه گزینه است بای دیفالت، ولی دانلود مور مدل این پایین نوشته که میتونید اینو بازش کنید و مدل‌های مختلف رو دانلود کنید که من این صفحه دانلود سنترش رو کلا در انتهای ویدیو توضیح میدم و اینکه چطوری خارج از نرم افزار دانلود کنید و وارد نرم افزار کنید. خب برمیگردیم روی نرم افزار. من پروسس متدم رو روی آرکیتکچر گذاشتم که میخوام وکال رو جدا کنم از صدا و یه مدل هم انتخاب میکنم که مدل HPUVR1 هست که مدل‌های خیلی خیلی زیادی داریم که میتونید همه مدل‌ها رو تست کنید، ولی خود نرم افزار اینجا بای دیفالت مدلایی که دانلود میکنید رو براتون جداسازی میکنه و وقتی این مدل رو توی این لیست پروسس متد میبینید معنیش اینه که این مدل مناسب این پروسس متد هست. پس خیلی نگران این داستان نباشید که من الان 1000 تا مدل دانلود کنم کدومو انتخاب کنم. اینجا براتون لیست میکنه خودش و فقط کاری که نیاز انجام بدید اینه که تست کنید ببینید کدوم رو موزیک شما بهتر خروجی میده. من یه مدل انتخاب کردم و میایم گزینه‌های بعدی رو توضیح بدیم. یه ویندوز سایز ما اینجا داریم که در واقع میزان پردازش روی موزیک رو میتونید با این گزینه تنظیم کنید. و اما گزینه‌هایی که داریم چیاست؟ یه دونه 320 داریم، یه دونه 512 داریم، یه دونه 1024 که حالا ممکنه برای شما شاید متفاوت هم باشه، ولی این مهم نیست. عدد هر چقدر پایین‌تر باشه سرعت پردازش شما میره بالاتر اما دقتتون میاد پایین‌تر. عدد هر چقدر بیشتر باشه، مثلا من اینجا 1024 رو اگر انتخاب کنم سرعت کارم خیلی میاد پایین اما کیفیت خروجی من میره بالاتر. چرا؟ چون با دقت بیشتری داره موزیک رو پردازش میکنه. ولی خب همیشه هم واقعا اینجوری نیست. گاهی وقتا نیازی نیست رو موزیک مثلا اینقدر بخواد پردازش کنه، گاهی وقتا حتی خرابکاری میکنه. پس شما همه اینا رو باید تست کنید. میتونید میانگین رو همیشه در نظر بگیرید بای دیفالت. بذارید 512 باشه. یا اگه مثلا سیستمتون یه خورده ضعیف‌تره و خیلی طول میکشه بذارید روی 320. ایرادی نداره. گزینه بعدی که ما توی این متد داریم اگریشن ستینگ هست. این گزینه میگه من چقدر بلولم تو صوت داستان. یعنی که من چقدر نفوذ کنم توی وکال موزیک. این بر اساس اون موزیکی که شما انتخاب میکنید میتونه عددش متفاوت باشه و منظورش چیه؟ منظورش اینه که اگه خیلی بیشتر بره نفوذ کنه توی وکال ممکنه بخشی از موزیکتون هم قاطی وکال بشه، یا برعکس زمانی که بخواد خیلی نفوذی نداشته باشه روی وکال ممکنه بخش‌هایی از وکال رو شما از دست بدین. پس این یه عدد کاملا نسبیه. یعنی من نمیتونم اینجا بهتون بگم قطعاً روی فلان عدد بذارین بهترینه. نه، خودتون باید بر اساس موزیکتون تست کنید و ببینید کدوم عدد مناسبه برای موزیک شما. مثلا اگر تست کردید خروجی گرفتید دیدین وکالتون یه بخشایش حذف شده، خب بیان این عدد رو ببریم بالاتر که بیشتر به وکال دقت کنه.
و وکال رو حذف نکنه. یا برعکس اگر دیدید یه مقدار صدای موزیک توی وکالمون هنوز وجود داره، خب بیاین مقدار نفوذ این عدد رو کمترش کنید که نفوذ کمتری داشته باشه توی وکال و اون بخشای موزیکی که قاطی وکال شده بود دیگه نیاد. پس این با سعی و خطا قرار شما بهش برسید. عدد ثابتی وجود نداره. عددی که من اینجا توی منو خودم دارم از 0 تا 50 که ممکن برای شما متفاوت باشه یا ورژن‌های بعدی فرق کنه. ولی خب مثلا میتونید یه عدد میانگین براش در نظر بگیرید، تست کنید، بعد ببینید هر اتفاقی افتاد خروجی رو دوباره تغییرش بدید. پس اینم از اگریگیشن. در ادامه چند تا چک باکس این پایین داریم که این گزینه جی پی یو رو من اگه بزنم از گرافیکم هم استفاده میکنه و چون من میخوام که این کارو انجام بده از گرافیک استفاده کنه تیکشو میزنم. چک باکس بعدی اینسترومنتال اونلیه که میگه فقط من موزیک رو جدا کنم برات. میتونید این تیک رو بزنید فقط موزیک رو براتون جدا کنه. گزینه بعدی وکال اونلیه که فقط میگه وکال رو براتون جدا کنم. اگر هم تیک نذارید این دوتا رو، هر دوتا رو با هم دیگه خروجی میگیره. یعنی اگر میخواین هر دوتا رو با از هم دیگه جدا کنه و بهتون خروجی بده، هیچ کدوم از اینا رو نیاز نیست تیک بزنید. و گزینه آخر هم سامپل موده که یه حالت 25 ثانیه خروجی میگیره. اگر مثلا یه وقت حجم پردازشتون رو میخواید بالا بذارید و دقت هم بخواید خیلی بیشترش کنید میزان نفوذش رو، خب قطعا تایم پردازش خیلی میره بالا و منطقی نیست بخواید کل موزیک رو باهاش خروجی بگیرید. پس میتونید سامپل مودش رو فعال کنید، اینجوری 25 ثانیه فقط خروجی میگیره که چک کنید ببینید اگه اوکی بود خب اوکی، حالا همین حالت از سامپل خارج شده. اگر هم اوکی نبود تغییرش میدید و دوباره خروجی میگیرید. هر موقع به اون خروجی خفنه رسیدید این تیکشو برمی‌دارید که دیگه پروسس طولانی هم شد ایرادی نداشته باشه. مطمئن باشید خروجیتون خروجی با کیفیتی. خب من برای مثال آهنگ زنگ بزنم بالانس انتخاب کنم، نمیدونم چرا حقیقتا، ولی خب موزیک دیگه فعلا بزنم نرسید. حالا اگه کپی امیدوارم که همینم کپی رایت نخوره، ولی خب بالا همینو تست می‌کنیم ببینیم چی میشه دیگه. اینجا گزینه استارت رو که بزنی پردازش شروع میشه. خب همینطور که میبینین تموم شد و اینجا برای ما توی پوش خروجیمون 2 تا خروجی گرفته، یه دونه وکاله و یه دونه هم اینسترومنتاله. یک گوش کنیم ببینیم چی شد خروجی. اینم از شانس ماست توی غم بالانس میزان دیگه ای داره دانس این بده بالان واسم فرق نداره کجا. خب همینطور که میبینید وکالو خیلی قشنگ جدا کرده. البته به هم ریختگی خیلی داره که الان دلیلشو بهتون توضیح میدم. من اینجا تنظیم شدت نفوذ به وکال رو گذاشتم روی 50، یعنی اینکه خیلی زیادی وکال رو جدا کن و خب همزمان باهاش یه مقدار از صوت موزیک رو هم قاطی وکال کرده چون میخواسته مطمئن شه وکال رو جدا کرده. یعنی ما الان موزیک رو بریم گوش بدیم هیچ وکالی توش شنیده نمیشه. اینم از این دیدیم موزیکش هیچ وکالی توش نداره، اما توی وکالش چرا موزیک قاطی شده بود؟ چون این اگریگیشنش رو ما خیلی برده بودیم بالا. میتونیم بیاریم پایینتر، چه خبره، نیاز نیست اینقدر نفوذ توی صدا داشته باشیم. میذارمش روی 10 هستن ببینیم خروجی 10 چجوری میشه. مدلش هم تغییر میدم. دوباره وکال رو گوش بدیم. والا خوبه در کل، والا باقی لازمه مس کنیم و بشیم فوق. نمیدونم این آقا دکتر یا آقا بگذاریم دیگه، تست کردنش خیلی منطقی نیست. من فقط این بخشش رو خروجی گرفتم، بخوام برای همه یه بخشا تست بگیرم 3 سال تایم ویدیو طول میکشه. از اینجا به بعدش رو فقط متدهای بعدی رو براتون توضیح میدم و گزینه‌های زیر شاخش رو جزئیاتش رو میگم که چی به چیه. دیگه تستش با خودتون، دیگه واقعا توان گوش دادن به این موزیک رو ندارم. برای شستن این سم نیاز به یه چند ثانیه سکوت دارم. خب بریم پروسس متد بعدی، یعنی MDX-Net. گفتیم این کارش چیه؟ MDX-Net هم در واقع کارش اینه که وکال رو از موزیک جدا کنه، اما قرار حرفه‌ای‌تر این کارو بکنه. یعنی جزئیات بیشتری رو ما میتونیم توش دستکاری کنیم و همچنین مدل‌های هوش مصنوعی دیگه‌ای داره که میتونید مدل‌هاشو دانلود کنید و روی موزیکتون از مدل‌های دیگه هم خروجی بگیرید. شاید یه مدل خیلی خفن روی موزیک شما جواب بده. پس همیشه در جریان باشین که اینا همشون رو باید تست کنید، یعنی هی باید کم و زیاد کنید اعدادش و مدل‌های مختلف رو تست کنید. هیچ چیز ثابتی وجود نداره، هیچ فرمول طلایی نیست که من بگم اینا رو این تنظیم کن عالی. بهترین خروجی خودت باید با سعی و خطا به دست بیاری. من فقط بهت ابزارها رو توضیح میدم که چی به چیه. گزینه بعدی که توی این پروسس متد داریم سگمنت سایز هست. اونایی که تخصصی موزیک کار میکنن که خب میدونن سگمنت سایز چیه، اما برای بقیه دوستان من توضیح خیلی تخصصی نمیتونم بدم، ولی بهتون میگم که این ابزار دقیقاً کارش چیه. مشابه همون چیزی که توی متد قبلی داشتیم ویندوز سایز، اینم سگمنت سایز تقریبا میشه گفت همون کارو انجام میده. میگه که من موزیک شما رو به چند تا تیکه تقسیم کنم و رو اونا پردازش انجام بدم و هر چقدر این تعداد تیکه ها بیشتر باشن قطعاً زمان بیشتری میبره، یعنی پردازش بیشتری داره انجام میده و برای روی سیستم
سیستمتون فشار بیشتری میاد و زمان بیشتری هم طول میکشه، اما کیفیت بیشتری خواهید داشت. و برعکسش هر چقدر تعداد این قطعات کمتر باشه، یعنی این عددش رو از 4000 بیاید کاهش بدید به مثلا 512 تا سگمنت میکنه موزیکتون رو و روی 512 قطعه پردازش انجام میده. پس قدرت پردازش کمتر میشه، یعنی فشار کمتری روی سیستمتون میاد و از اون طرف زودتر هم بهتون خروجی میده چون براش ایزیه، اما دقت کارش میاد پایین‌تر. اوکی، پس گرفتین این سگمنت سایز چی شد. هر چقدر عدد بالاتر باشه پردازش بیشتر و دقت خروجی و کیفیت خروجی هم بیشتر، و هر چقدر عدد کمتر باشه پردازش کمتر، خروجیتون رو بهتون سریعتر میده اما دقت و کیفیتش کمتره. گزینه بعدی که این پروسس متد داره اورلپه. اورلپ میگه من چقدر به اون قطعاتی که توی سگمنت سایز قبلی مشخص کردید چقدر همپوشانی بدم، یعنی چقدر به قبل و بعد اون قطعه‌ای که کات شده دقت کنم. این همپوشانی کردنه خیلی کمک میکنه به اینکه کیفیت خروجیتون رو بالاتر ببره. پس من بهتون پیشنهاد میدم که اورلپ رو بالاتر ببرید اگر سیستمتون جواب میده، چون هر چقدر این عدد بالاتر باشه باز هم پردازش سنگین‌تر میشه اما خروجی ممکنه با کیفیت تر باشه. این که میگم ممکنه واقعا باید تست کنید، روی هر موزیک متفاوته و هر موزیک کلی سبک‌های مختلف داره که خب میتونه تو شرایط مختلف حتی با مدل‌های مختلف متفاوت باشه. یعنی من نمیتونم عدد ثابتی بهتون بدم. من اینجا سگمنت سایز رو مثلا میذارم روی 1024، من همپوشانی رو میذارم رو 75. در نهایت هم مدلتون رو انتخاب میکنید و استارت پروسسینگ رو میزنید و خروجیتون رو میگیرید. پروسس متد بعدی که نمیدونم دموکس اسمش چیه، بذار یه دقیقه سرچ کنیم. دماکس. اوکی، چرا اینجوری گفتم؟ پروسس متد بعدی دماکس هست که این متد تمرکزش روی اینه که جزئیات موسیقی رو جدا کنه. یعنی اگر شما میخواید وکال از موزیک رو جدا کنید از دوتا پروسس متد قبلی استفاده کنید. این پروسس متد مخصوص اینه که شما جزئیات موزیک رو جدا کنید، یعنی درام، بیس و بقیه داستان. بعد از انتخاب این پروسس متد گزینه‌هایی که براتون میاد یکیش اینه چوز استم. این میگه که میخواید چه بخشی رو جدا کنید. اگه دقت کنید اینجا وکال رو هم داره توی تنظیمات، یعنی میتونید وکال رو هم جدا کنید، ولی پیشنهاد اینه که از اون دوتا پروسس متد قبلی برای وکال استفاده کنید چون اونها مخصوص همین داستانه. این مخصوص جداسازی چیزای دیگه است که یه گزینه اینجا بیس داریم، یه گزینه درام داریم و یه گزینه بقیه چیزا داریم. یعنی شما میتونید بیس رو از موزیک جدا بگیرید، درام ها رو از موزیک جدا کنید و بقیه صداها که میمونه مثل گیتار، پیانو، غیره، اینها همه بیاد توی بخش اودر. مثلا بذارید رو همون موزیک سم قبلی من درامو تست کنم ببینیم خروجی درامش چیه. گزینه بعدی که توی این پروسس متد داریم سگمنت، که مثل همون گزینه قبلی که توی پروسس متد قبلی بهتون توضیح دادم دقیقاً همون کاربرد داره، ولی خب حالا عددش کم و زیاده که دقیقاً مثل همونه. هر چقدر عدد سگمنت شما بیشتر باشه پردازش شما بیشتره و زمان بیشتری میگیره ازتون برای خروجی، اما خروجی با کیفیت تری میده. و هر چقدر عدد پایینتر باشه پروسس کمتری انجام میده و فشار کمتری روی سیستمتون میاد، زودتر خروجی میده اما کیفیتش ممکنه خیلی دقیق نباشه. میتونیم مثلا یه عدد میانگین تقریبا انتخاب کنیم، حالا 50 نه 65 رو من انتخاب میکنم برای این داستان، چون موزیک یه خورده سمه احساس میکنم اذیت میشه. و یه دونه مدل هم میتونید اینجا انتخاب کنید. حالا این لیستایی که بچه‌ها برای من میاد به خاطر اینکه من یه سری مدل ها رو دانلود کردم. اگر شما اینجا باز میکنید لیستی براتون نشون داده نمیشه، توی دانلود مور مدل بزنید و مدل های دیگر رو دانلود کنید که اینجا براتون بیاد. من این مدل رو اینجا براش انتخاب میکنم و خروجی میگیریم. جان مادرت. خب یه اتفاقی که افتاد این بود که مدل قبلی خیلی سنگین بود و یه خورده فشار اومد رو سیستم، رکورد بسته شد. من مدل رو اومدم تغییر دادم و یه مدل سبکتر انتخاب کردم، یه خورده پردازش سیستم بیاد پایینتر که بتونم خروجی بگیرم. خروجیمو گرفتم. حالا بریم صدا رو تست کنیم. ببین دو تا خروجی بهم داد، یه دونه درام داده و یه دونه نو درام داده، یعنی یه دونه بدون درام بقیه چیزاش خروجی گرفته، یه دونه هم درام خالی. پس به این نکته هم دقت کنید که اینجا هر چیزی که توی انتخاب میکنید این پایین گزینش براتون میاد که اگر خواستید میتونید درام اونلی بزنید یا اگر خواستید نو درام اونلی بزنید، یعنی میتونه درام رو از موسیقی مثلا حذف کنه یا میتونه فقط درام رو خروجی بگیره. برای همه این حالات این داستان هست. بریم گوش بدیم ببینیم چه سمی بهمون من از گرافیکم واقعا عذرخواهی میکنم بابت اینکه این سمو دارم خروجی میگیرم.
در همه حالتش این موزیک سمه واقعا. چرا به خدا که همینم کپی رایت میخوره الان میاد دهنمون سرویس. من بلد نیستم خیلی قوانین یوتیوب، امیدوارم که اتفاق خاصی نیفتاده. آیه فتاحی عزیز عذرخواهی میکنم نه یه استرایک بزنی همین الان بهمون، ولی خب اینم از پروسس متد دماکس. خب دو تا مورد دیگه موند که اینجا باید بهتون توضیح بدم. پروسس متد بعدی آنسمبل موده که توی این حالت همه قبلی‌ها رو با هم دیگه میتونی اینجا ترکیب کنی. یعنی چی؟ ببین همه مدل هایی که تو دانلود کردی رو اینجا برات لیست میکنه. حالا اگر لیستت برات کمتره احتمالاً برات تو یک یا دو مورد باید باشه، چون با دیفالت که دانلود میکنی یه مدل هوش مصنوعی همراهش هست که 1.5 گیگ حجم میشه. این اویلیبل مدل های شما احتمالاً کمتر یا بیشتر باشه، ولی داستانی که وجود داره اینه که شما میتونید همه مدل ها رو اینجا داشته باشید و همه نوع خروجی رو اینجا بگیرید. توی این منو مین استم پیرش همه گزینه‌ها رو اینجا می‌بینید. ببین وکال داده و اینسترومنتال. میگه یعنی این گزینه رو شما انتخاب کنی وکال و اینسترومنتال رو می‌خوای خروجی بگیری. گزینه بعدی اودر و نو اودره، یعنی بقیه صوت ها و فایلی که بدون بقیه چیزا باشه. یعنی یه دور بقیه چیزا مثل صدای گیتار و پیانو رو میاره، یه دونه هم فایل بدون این رو خروجی میگیره. توضیح سخته ولی امیدوارم متوجه شده باشی. رو این مثلا بهتر میتونم توضیح بدم. یه دونه درامو براتون خروجی میگیره، یه دونه موزیک بدون درام. اوکی، اینایی که میبینی نو درام داره اینا همه به خاطر اینه. مثلا گزینه بعدی یه دونه بیس رو براتون خروجی میگیره و یه دونه همون موزیک رو بدون بیس که بعدا مثلا برید خودتون یه بیس براش بسازید. این نرم افزار واقعا برای اونایی که ریمیکس درست میکنن خداست. اصلا گزینه بعدی فورستم آنسمبل که همه این حالت‌ها رو با هم دیگه میتونید خروجی بگیرید و گزینه آخرش هم مولتیه که خب همون حالت قبلیه ولی با کیفیت خیلی بیشتر و جزئیات خیلی بیشتر. و هر کدوم از اینا رو انتخاب کنید احتمالاً گزینه جلوییتون تغییر میکنه. مثلا من وکال رو انتخاب کنم، ببین لیستی که برام باز میشه اینجوریه. توی پروسس متدهای قبلی شما میتونید عددها رو دقیقاً تنظیم کنید، ولی اینجا چون به صورت کلی همه مدل ها و همه قابلیت ها اینجا با هم دیگه قاطیه، کاری که کرده اومده فقط نوشته کمتر و بیشتر. اوکی، یعنی وکال و اینسترومنتال رو شما انتخاب که میکنید اینجا براتون گزینه میاد که میخواین وکالتون حالت مکس باشه و موزیکتون حالت مین داشته باشه، یعنی پردازش بیشتری روی وکال انجام بشه و روی موزیک پردازش کمتر. ببین اسلش ها مشخصه دیگه، وکال اسلش اینسترومنتال. از این طرفم برای اولی مثلا مکس اسپک، برای دومی مین اسپک. همینطور بقیه لیست هم هست که میتونید برای هر دو حالت مکس رو انتخاب کنید، مکس اسپک مکس اسپک برای هر دو حالت، و بقیه گزینه‌ها انتخاب کنید. همین داستان رو شما خواهید داشت و بر اساس انتخابی که شما اینجا دارید باز هم مدل ها رو اینجا براتون جدا میکنه و شما میتونید چند تا مدل رو انتخاب کنید و همزمان از چند تا مدل خروجی بگیرید، بعد همه رو با هم تست کنید. گرفتی؟ یعنی اون کاری که قبلا بهتون گفتم میتونید دونه دونه تست کنید، اینجا میتونید بیا از همه مدل ها خروجی بگیری، بعد تو خروجی احتمالاً اسم مدل رو برات مینویسه. خب اینم از این پروسس متد و بریم مورد آخر اودیو تولز که قرار شد یه سری ابزارهای کوچیکی که اینجا داره بهتون توضیح بدم. این گزینه رو که انتخاب میکنید، پایین این گزینه قبلا مدل رو براتون میآورد لود کنه، اما الان میاره که چه ابزاری میخوای. حالا من ابزارهایی که تو این لیست وجود داره رو براتون توضیح میدم که چه ابزارهایی اینجا داریم و کارش چیه. فقط من اینا رو دیگه تست خروجی نمیگیرم، چون اول اینکه ابزارها تقریبا مشخصه کارش چیه، دوم اینکه خودتون تست بگیرید خیلی بهتر میتونید متوجه داستان بشید. فقط من توضیح میدم بهتون که کاربردش چیه و کجاها استفاده میشه. مورد اولی که توی گزینه‌های آدیو تولزش وجود داره منوال آنسمبله که همون حالت قبلی که توی پروسس متد داشتیم که میتونستیم با مدل‌های مختلف خروجی‌های مختلفمون رو بگیریم. حالا اینجا ما میتونیم خروجی‌های مختلفمون رو با هم دیگه مرج کنیم. هدفش چیه؟ داستان از این قراره که شما میتونید مثلا وکال رو از مدل‌های مختلف خروجی بگیرید و این چند تا وکالی که مثلا خروجی گرفتین رو با هم دیگه ترکیب کنید تا یه وکال بسیار با کیفیت در بیارید. ممکنه براتون سوال بشه که حالا من اینجا چطوری سلکت اینپوت بزنم چند تا خروجیمو، چون سلکت اینپوت رو که میزنیم فقط یه دونه موزیک رو میشه انتخاب کرد. همونطور که میبینین مثلا من میام اینجا یه دونه موزیک رو انتخاب میکنم و تمام، اینجا آدرسش میاد. نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که روی این آدرس باره باید کلیک کنید. یه خورده اینجاش یوزر فرندلی نیست ولی خب اوکی. روی این آدرس بار که کلیک کنید اینجوری براتون اینپوت باکس باز میشه که میتونین چند تا موزیک حالا سلکت کنید. مثلا سلکت اینپوت رو من بزنم، الان میتونم این سه تا رو با هم دیگه اوپن بزنم، سه تا اینجا لیست میشه برام. حالا بر اساس این سه تا موزیک مثلا فرض کنید این سه تا وکال از مدل های مختلف که خروجی گرفتم، حالا میخوام سه تاش رو ترکیب کنم که بشه یه دونه صدای با کیفیت. پس این قضیه تولز مال این شد و این گزینه‌ش هم برای اینه که خروجی میخواد بگه کیفیتش چقدر باشه، مثلا کمترین پردازش رو روش داشته باشه،
بیشترین پردازش رو روش داشته باشه یا یه حالت میانگین. گزینه بعدی که ما توی آدیو تولز داریم تایم استرچ هست که شما میتونید تایم موزیکتون رو کم و زیاد کنید. نکته‌ای که فقط اینجا وجود داره اینه که تایم کم و زیاد کردن موزیک گام موزیک رو خیلی وقتا خراب میکنه. البته که توی آدوب آدیشن و یه سری نرم افزار دیگه خب همچین ابزاری وجود داره و صرفا نیازی نیست بیاد از این استفاده کنید، میتونید از نرم افزار دیگه استفاده کنید، ولی خب این ابزار اینجا هم هست. بخوام بهتون توضیح بدم این قضیه از این قراره که شما میتونید تایم موزیکتون رو کم و زیاد کنید بدون اینکه صوتتون خراب بشه. نمیدونم تا حالا تست کردین یا نه، ولی بعضی وقتا توی یه سری نرم افزار تایم رو وقتی فشرده میکنی صدا ریز میشه یا برعکس وقتی تایم رو زیاد میکنی صدا بم میشه. این کارش اینه که اون صدای گامه رو تغییرش نده و تو همون گام موسیقی رو نگه داره، فقط تایمش رو براتون کم و زیاد کنه. این تولز رو که انتخاب کنید اینجا یه گزینه ریت داره که شما بر اساس این عدد هم میتونید یوزر اینپوت رو بزنید خودتون تایپ کنید عدد رو و هم میتونید از این اعداد پیش‌فرضش استفاده کنید و داستان از این قراره یک که باشه دقیقاً همون تایم خود موزیک رو براتون خروجی میگیره و نمیدونم اسکلی چیزی ان شاید اینجا گذاشتن، همون یک بذارید همون تایم رو خروجی دقیقاً همون رو میگیره، هیچ کاری انجام نمیده. و اگه از اعداد بیشتر استفاده کنید تایم موزیکتون رو کمتر میکنه، یعنی موزیکتون اگر 2 دقیقه باشه و روی 2 بذارید 1 دقیقه موزیک بهتون خروجی میده. و اگر بخواید بیشترش کنید اینجا یوزر اینپوت رو میزنید و تایپ میکنید 0.5 یعنی کمتر از 1 یا حالا هر عدد دیگه‌ای که اینجا خواستین میتونین تایپ کنید. آدیو تولز بعدی که اینجا داره چنج پیچ هست که الان ادیتور اینو لطفاً یه تغییر بده، مثلا الان چنج پیچ شد صدای من به یه عدد بالاتر مثلا الان چنج پیچ شد صدای من به یه عدد پایین‌تر. خب این مثال رو الان اینجا دیدین، دقیقاً خروجی صداتون هم اینم کارش همینه، عدد رو کمتر یا بیشتر میکنید و پیچ موزیکتون تغییر میکنه. مورد بعدی الاین اینپوته که این موردش حقیقتاً یه مقدار احساس میکنم به درد خیلی‌ها میخوره. کاربردش اینه که میتونه همگام سازی کنه موزیک‌های مختلفی که مثلا جای مختلف رکورد شده، یا مثلا فرض کنین یه دونه موزیک خوندین مثلا با ویدیو رکورد شده و صوت اون با موزیکی که توی مثلا استودیو خوندین سینک نیست و اگه رو هم بذارین میبینین که با هم دیگه مثلا سینک نمیشن، یکیشون 2-3 ثانیه بیشتره یا اون یکی 2-3 ثانیه کمتره. هر دوشون رو میتونید اینجا با هم دیگه همگام کنید که حالا بتونید صدای استودیو رو روی ویدیوتون پیاده سازی کنید و عقب و جلو نزنه از صوتتون. تأخیری اگر توی صداها وجود داشته باشه میاد فیکسش میکنه. یه گزینه دیگه هم داره توی آدیو تولزش که اسمش مچرینگه که اینو من نمیدونم چیه حقیقتا، کاربردش هم نمیدونم چیه، سرچش هم نکردم حقیقتا فرصت نشد، ولی اینو نمیدونم چیه واقعیتش. سرچ کنین اگه به نتیجه رسیدین تو کامنت بگین، من اینو پینش میکنم. خب تا اینجا من کل نرم افزار و ابزارهایی که داره رو بهتون توضیح دادم و تمام گزینه‌هاش سعی کردم بهتون کاربردش رو بگم که چیه. یکی دو تا تستم گرفتیم، فقط تنها موردی که موند اینه که مدل ها رو ما از کجا دانلود کنیم. شما توی تنظیمات نرم افزار، بچه‌ها این تنظیمات نرم افزار رو بذارید خیلی بهتون توضیح ندم دیگه، ذره حوصله سربر این بخش رو بخوایم توضیح بدیم، ولی بریم سراغ تب آخر دانلود سنترش. اینجا 3 تا گزینه داره برای دانلود مدل های مختلف. خب همینطور که توی پروسس متد ها دیدین که چند تا متد داشتیم، اینجا هم دقیقاً چند نوع مدل داریم که همون VR آرکیتکتر بود و MDX نت بود و دماکس مدل ها که VR آرکیتکتر ها برای وکال بیشتر به درد میخوره، MDX نت ها هم برای وکال تخصصی بیشتر روی وکال تمرکز داره و میتونید از یه روش دیگه‌ای پردازش وکال و موزیک رو داشته باشید خروجی بگیرید، و مدل های آخر هم دماکس برای جداسازی جزئیات موزیک که هر کدوم از اینا رو که خواستید دانلود کنید کافیه این رادیو باتنش رو انتخاب کنید. اینو که انتخاب کنید لیست پایینش براتون فعال میشه که حالا میتونید یک کدوم از این مدل‌ها رو انتخاب کنید. مثلا من این MDX ورژن 3 رو انتخاب میکنم و گزینه دانلود رو میزنم. اینجا بهمون میگه 5 تا فایل داره دانلود میشه و درصد دانلودش هم اینجا هست. میتونید استاپ بزنید یا اینکه دوباره استارت دانلود بزنید که ادامه‌شو پیش بره، و یه راه دیگه هم دارید، میتونید منوال اینا رو دانلود کنید. اگه یه وقتی دیدین توی نرم افزارتون براتون دانلود نشد، اینو استاپش کنید و بیاین بخش ترای منوال دانلود. این بخش دوباره بهتون میگه که کدوم مدل رو میخواین. مثلا من میام از توی مدل های دماکس همون مدلی که اونجا داشتم دانلود میکردم و انتخاب میکنم. اینجا بهم همون 5 تا فایل رو میده، لینک دانلودشه. روی اینا هر کدوم کلیک کنم میره تو مرورگر، باز میشه، دانلود میشه. حالا دانلودش کردیم کجا بذاریمش؟ این پایین نوشته اوپن مدل دایرکتوری. اینجا رو که بزنین یه پوشه براتون باز میشه توی اکسپلور. مدل هایی که دانلود کردید رو کافیه توی این
پوشه پیست کنید و یه بار ترجیحاً نرم افزار رو ببندید باز کنید درست میشه. اینم راه دانلود مدل های مختلف. اگه واقعا تخصصی میخواید تو این زمینه کار کنید پیشنهادم اینه که همه مدل ها رو بزنید دانلود کنید، دونه دونه تست کنید. البته که میشه بعضیاشو سرچ هم زد، اسمشو سرچ کنید توی گوگل و توی فروم‌های خارجی معمولا پیدا میشه، ببینید راجبش چی گفتن، چه صحبتایی شده، کدوم مدل بهتره و از این قبیل داستان. واقعا این نرم افزار خیلی عالیه، برای خیلی‌ها به درد میخوره که تو زمینه موزیک کار میکنن. حالا چه بخوای باهاش تمرین موزیک داشته باشی، تمرین خوانندگی داشته باشی، تمرین گیتار داشته باشی یا هر چیز دیگه‌ای، یا بخوای ریمیکس بسازی، بخوای با هوش مصنوعی‌های مختلف ترکیب کنی، اصلا این نرم افزار واقعا واجبه، نصبش براتون واجبه برای اونایی که این کاری که گفتمو میخوان انجام بدن. اوکی دوست داشتین ویدیو بعدی رو میذارم اینجا ببینین. خدا نگهدار. خداحافظ شما.